أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد و آله. شعری را که همین مناسبت امروز مردم خوبی دارم، مخصوصا به خدمت شورای عالی دارم، خاصتا به خدمت برادر ارجمندمان کربلای نیازلی خلیلی که عضو بنیاد خیریه خلیلی مرحوم است به خانش بگیرم. گرچه شعری که سرودم به من نمیاد که بخوانیم، خب شاگردان حاضر نشدن، خودم خدمت شما میخوانم، بخشش باشه. در آغاز جعفری در این مراسم خیری مقدم گفته سلام مکنه، خیری مقدم گفته سلام مکنه. خدا بدیه بمو اولاد صالح او خیراندیش و خدمت مکنه، او خیراندیش و خدمت مکنه. بنیادی خیریه خلیلیمو صادقانه در خدمت مکنه، صادقانه در خدمت مکنه. گهی مدرسه و با پول و پولچک بلده آبادی ملت مکنه، بلده آبادی ملت مکنه. این بار توجهشی دهیست بیاوه، این بار توجهشی دهیست بیاوه. صحنه مازار کاشفش مکنه، صحنه مازار کاشفش مکنه. تعمیر حوض و پول شای مردان آجی نیازیمو آباد مکنه، آجی نیازیمو آباد مکنه. به نیتی مازاری شای مردان گنبدش چون سخی امار مکنه، گنبدش چون سخی امار مکنه. اشاره گر شود در وصف مازار از قدیم اسپیا نامش مکنه، از قدیم اسپیا نامش مکنه. مازاری اسپیا یا شای مردان دیدی ناشادی مورا، دیدی ناشادی مورا شاد مکنه، دیدی ناشادی مورا شاد مکنه. آوی اسپی شیرین و گوارایش چون نوشا به دل تازه مکنه، چون نوشا به دل تازه مکنه. شفا بخشی دل حاجتمندانه او را مشکل گشا ندا مکنه، او را مشکل گشا ندا مکنه. اسید که دل بخوا از شای مردان، اسید که دل بخوا از شای مردان. بشک حاجت مورا روا مکنه، بشک حاجت مورا روا مکنه. شورای فعال مو از شار غزنه، شورای فعال مو از شار غزنه. با شوق و علاقه خدمت مکنه، با شوق و
علاقه خدمت میکنم در رسیان است آجی نجف او را سکندری لقب میکنم او را سکندری لقب میکنم علما و خوبان و خیرین علما و خوبان و خیرین امروز پروژه افتتاح میکنم امروز پروژه افتتاح میکنم جعفری در جمع خوبان دولت جعفری در جمع خوبان دولت دعای خیر خورا تقدیم میکنه دعای خیر خورا تقدیم میکنه دعای خیر خورا تقدیم میکنه با عظمت صلوات